بسم الله الرحمن الرحیم. امام عسکری می‌فرماید، اینم خیلی روایت عجیبیه، که روز قیامت اگر 124,000 پیغمبر و ما 14 نفر تو یه دونه صف طولی نشسته باشه، آدم تا امام زمان در یه صف، یه مؤمن بیاد از جلوی ما رد بشه، تمام انبیا و ما به احترامش تموم قد بلند میشه. اینم مال بدن ما و سر و کله و دست و پای ما نی، مال اون ارتباط دل به پروردگار و به قیامت. اونی که ارزش میده به مؤمن ایمانش، ارتباطش، اتصالش. सब्सक्राइब कीजिए जिक्र टीवी और इस इल्म के सफर में हमारे कदम के साथ कदम मिलाइए।